به برنامه زیبای درون خوش آمدید. این برنامه چهارشنبه شبها از ساعت 7:30 و یک شنبه شبها از ساعت 11 به وقت لس آنجلس می باشد. برنامه متنوع متفاوت راجع به هیپنوتیزم و استفاده از نیروهای ماورا طبیعه برای زندگی بهتر. با امید دیدار. درود بر همه شما عزیزان، عزیزانی که در منزل تشریف دارین. میدونیم که الان مدت هاست در خونه هستین و به کارهای مختلف، به کارهایی که هیچ وقت انجام نمیدادین انجام میدین. امروز برنامه داریم براتون، صحبتی داریم که کمتر من این صحبت ها رو شنیدم، شاید نزدیک بوده ولی کمتر این صحبت ها شده و از دید دیگه، از دیدگاه دیگه ما امروز میخوایم صحبت کنیم. و امروز مهمون عزیزی داریم، در خدمتش هستیم. خانم گلناز رافلیان هستن، دکتر گلناز رافلیان. ایشون دکترای متافیزیک دارن، هیپنوتراپیست و انرژی هیلر هستن و ایشون در تلویزیون تصویر ایران مشغول کار هستن، اونجا برنامه دارن و امروز تصمیم گرفتیم که باهاشون از طریق زوم باهاشون صحبت کنیم و این برنامه در همه جای دنیا، سرتاسر دنیا پخش خواهد شد. در یوتیوب میتونین، اگر دوستانی که موفق نشدن پیدا کنن، در یوتیوب میتونین تماشا کنید این رو. من خوش آمد میگم به خانم دکتر و چیزی که میخواستم در این مورد اول صحبت کنم، برای من خیلی خوشایند هست که با خانم دکتری آشنا هستم که دنیا رو به یک شکل دیگه به من نشون داد، دنیایی رو که پر از انرژی، پر از امید و خب خیلی واقعیت‌های دیگه که در مورد خودم میخواستم بدونم، در مورد دنیا میخواستم بدونم، خیلی چیزا رو که در مورد خودم میخواستم بدونم ایشون قشنگ گفتم و اصلا طوری که فکر میکردم اصلا با من دارن زندگی میکنن. به این هم من شماره تلفنشون رو حتما به شما خواهم داد، شما میتونید باهاشون تماس بگیرین و ازشون استفاده کنید. باور کنید، اونو شاید واسه تبلیغ نمیگم، من ازشون خواهش کردم که بیان و این برنامه رو داشته باشیم به خاطر اینکه دیدم که حیفه که من دارم این همه از ایشون استفاده میکنم و اینفورمیشن میگیرم، اطلاعات میگیرم در مورد خودم و زندگیم، چرا که شما نه میتونید استفاده کنید. من شماره تلفنشون رو الان بهتون میدم، آخر کار بعدم اون زیر نوشته میتونید استفاده کنید. شماره تلفن ایشون هست 310-248-0220، 310-248-0220. وبسایت ایشون هست www.drnaznet. خواهش میکنم تماس بگیرین و در مورد خودتون و زندگیتون و وضع حال خودتون با خبر بشین. خانم دکتر، خواهش میکنم شروع کنین و به ما بگین از نظر متافیزیک، از دیدگاهی که شما دارین و برای خیلی ها ممکنه تازه باشه، این اوضاع و احوالی که در اطراف ما هستش و میگذره، نظرتون چی هست؟ مرسی. اجازه بدین یه سلامی داشته باشم برای شما عزیز و تمام بینندگان عزیزی که الان این برنامه رو مشاهده میکنم. ایشالله هر جا که هستین، در هر کجای دنیا که هستین، خوب و خوش و سرحال باشین، حتی در این موقعیت. خب، سوالی که فرمودین خیلی حجیمه ولی باید اینو تقسیم کنیم کوچیک‌تر که بتونیم جواب بدیم.
از لحاظ متافیزیک توی این قرنطینه هستیم، شاید بهتر باشه که بریم توی وجود خودمون، توی درون خودمون، ببینیم کارهایی رو که باید انجام بدیم چیه، کارهایی رو که نیمه کار گذاشتیم، وقت نداشتیم توی این دنیای ماشینی که صبح میریم شب میایم، میرفتیم میومدیم، انقدر بیزی بودیم، انقدر مشغول بودیم، کارهایی رو که نیمه تموم گذاشتیم، کارهایی رو که در اصل برمیگرده به گل وجود خودمون، گل وجود خودمون که باید ببینیم چه کارها باید بکنیم که به تکامل برسیم، چه کارها باید بکنیم که ما قرارداد داریم برای اینکه اومدیم، وقتی که اومدیم چه این دنیا قرارداد داریم، اون قراردادی که داریم، کارهایی که باید انجام بدیم، چیزهایی که باید یاد بگیریم چی هست. شاید بهتر باشه که یه نظری به اونها بندازیم و خدا شکر الان زمانیه که یونیورس، جهان هستی، اینو برامون فراهم کرده که اجازه میده ما بریم توی خودمون، بریم توی وجود خودمون، بریم توی ضمیر ناگاه خودمون و ببینیم که چه کارها باید بکنیم، چه چیزهایی رو باید رها کنیم، چه چیزهایی رو دیگه بهش بها ندیم اونقدر، چه چیزهایی رو بگیریم و چه چیزهایی رو تقویت بدیم. چطور با آدم ها، با خانواده صمیمی‌تر بشیم، دوست باشیم، احترام بذاریم بهشون، چطوری با تفاوت ها کنار بیایم، با سلیقه های مختلف کنار بیایم الان که 24 ساعت با همیم. خان دکتر، ما قبلا با فامیل در تماس بودیم و با دوستان میدیدیم، با هم بودیم، الان که تو خونه نشستیم چطور میتونیم اون رابطه رو هنوز نگه داریم؟ و یه سوال دیگه که دارم این که به کجا داریم میریم؟ چی نظرتون رو میخوام بپرسم که کلن چی خواهد بود؟ وظیفه ما چیه؟ کلن وظیفه ما چی خواهد بود تو این موقعیت؟ چه کار میتونیم انجام؟ عزیزم، ما داریم از عصری به عصر دیگه قدم میذاریم. عصر اکوارس، عصر اکوارس، عصر اکوارس، عصری که دیگه نژاد و قوم و رنگ پوست دیگه هیچ ارزشی نداره، یعنی که همه یکی میشن، همه برابر میشن، همه برادری میشن، همه برابریه. بر همینه که ما باید به اون عصر مهاجرت کنیم. تغییرات یک شبه صورت نمیگیره، تغییرات باید به آرومی و به آهستگی اتفاق بیفته. پس از اینجایی که هستیم باید کوچ کنیم یواش یواش تا برسیم به عصر اکوارس. عصر اکوارس همطور که گفتم بهترین و مهمترین اصل زندگی انسان هاست. پس اصل برادری، اصل یکی شدن، وقتی که دیگه رنگ پوست انسان ها دیگه هیچ فرقی نداره، وقتی که دیگه اون سنت های قدیمی دیگه شاید رنگی نداشته باشه مثل الان. واو. برابری و برادری. واو خانم دکتر، درست چیزی که دارین میگین الان من نگاه میکنم واقعا داره اتفاق، یعنی هستش، یعنی الان رابطه ها دین کنار گذاشته شده، نه که کنار گذاشته شده، دیگه به اون شکل نیست و رابطه ها و الان همه چیز برای همه هستش. درست همینه که شما میگی. بله، خیلی جالبه. عصری که ببینین، هر عصری معمولا 2500 سال طول میکشه، یعنی ما از قرون وسطا داریم کوچ میکنیم به عصر اکوارس. عصر اکوارس عصریه که یکی میشه آدم با طبیعت، یکی میشه با حیوانها. حیوانها همونقدر ارزش دارن که انسانها ارزش دارن، طبیعت، دریا، آسمون همونقدر ارزش داره
که انسان ها ارزش دارن. پس ما نمیتونیم بگیم خب این حیوان ها الان ما اومدیم اینجا خونه ساختیم، پس حیوان هایی که مثلا وحشی هن مثل کایوتی یا مثل شیر، پرنگ، اینا دیگه نباید اینجا باشن. البته احتیاطات خودمون رو باید انجام بدیم، نه اینکه در خونهمون رو باز کنیم شیر و پرنگا بیان توی خونمون، ولی یه ذره مهربونونه تر نگاه کنیم به این مسائل. بله، اتفاقا خیلی جالبه خان دکتر، این خیلی کوچیک اینو میگم، ما وقتی که اومدیم قسمت ما بودلنیز هستیم، تقریبا روی تپه هستیم و از جمله خود ما یه سگ داشتیم که متاسفانه شغال خوردش. آه. و همسایه‌ها یه روز اومدن کاغذ دادن ما امضا کنید که ما اینجا بگیم که هرچی کیادیه بیان بردارن، یک کاری بکنن، برای که سگ و گربه های ما مرتب دارن خورده میشن. بعد که اینو دوست ما امضا نکردیم، برای که اون موقع ما سگی نداشتیم، بعدا این اتفاق افتاد. بعد این دوستان که بلنش رفته بودن شهرداری این رو به اجرا بذارن، بهشون گفتن شما رفتین خونه این شغالا کیادیا گرفتین، خونه ساختین و زندگی میکنید، حالا شما از ما میخواین که ما اینا رو بیم از قسمتی که شما دارین زندگی میکنین بردارین، اریا شما بردارین. خیلی جالبه. و همونطور که شما گفتین الان ما میبینیم تو کشورهای اروپا و اینجا هم بعضی از شهرهای آمریکا این اتفاق افتاده که گوزنا رو میبینیم، خیلی حیوانای یه مقدار اهل تری یا فیلا، میمونا تو خیابونا اومدن، تو جاده های کوهستانی اومدن، همونطوره که شما میگین و خیلی جالبه، همه دارن یکی میشن. یواش یواش. البته چیزی که میخوام خدمت شما و بینندگان عزیز برسونم اینه که چیزی که باید مواظب باشیم اینه که الان پلوتو، سیاره پلوتو بالا سر هممون هست. پلوتو زمانی که ما میتونیم به آرزوهای دلمون برسیم، حتی در این موقعیت خطرناک و بحرانی اگه توجهمون رو به اون یک آرزو بذاریم، روش کار کنیم، زمانیه که پلوتو بهمون کمک میکنه. پلوتو ستاره برکته، ستاره روزیه، ستاره آرزوهاست. میتونیم از این سیاره هم استفاده کنیم. ببینید، ما وقتی که هر روز از خواب پا میشیم میتونیم دنیا رو دو جور نگاه کنیم. میتونیم فقط به اون نداشته هامون نگاه کنیم، بگیم الان چقدر خوب بود، میرفتیم بیرون، میرفتیم سر کار، میرفتیم با دوستان گپ میزدیم، میشستیم، میرفتیم رستوران، خوش میگذروندیم، این اون. میتونیم یه جور دیگه دنیا رو نگاه کنیم که الان با اینکه نشستیم توی خونه، با اینکه یه مقدار محدود هستیم، ولی چه کارهایی میتونیم انجام بدیم، چه کار میتونیم بکنیم با هم که با خانواده صمیمیتر باشیم، با هم خوشحالتر باشیم، فعالیت‌های گروهی کنیم، بازی‌های گروهی کنیم، برقصیم، بخندیم، با هم خوش باشیم. برای اینکه دیگه الان اون عصری داریم، به اون عصری وارد میشیم که دیگه خریدن یک کفش و یک لباس نمیتونه ما رو خوشحال کنه. رفتن به سر کار برای آقایون رو، معذرت میخوام که این حرف رو میزنم، تنوع طلبی در سکس دیگه نمیتونه اونا رو خوشحال کنه. زمانیه که دیگه آدم باید به داخلش بیاد، به درون خودش نگاه کنه و ببینه که چطوری از داخل میتونه خودشو خوشحال کنه، چطوری اون سمزدائی باید بکنه، اون علفای هرزی رو که در سابکانشس ماین یا ضمیر ناگاهمون از کوچیکی حک شده، اونا رو چطوری میتونیم در بیاریم. واو. یه نگاه دیگری بکنیم، نه به نداشته هامون، به داشته هامون، نه به اون نیمه خالی لیوان، به اون نیمه پر لیوان، که ببینیم واقعا زندگی همین الان، زندگی همین در حال حاضره. ما نمیدونیم فردا چه اتفاقی پیش میاد، ما نمیدونیم چی میشه،
پس همین اینه که در لحظه ها زندگی کنیم. Beautiful. گفت شما گفتین که لیوان پر آب نصفش پرش رو نگاه کنیم. یه بار به من گفتین که وقتی که انرژی مثبت داشته باشی و از یه نفر تعریف بکنی، از خوبیا بگی، از حتی به خودت لاف بدی، عشق بدی، لیوان خودتو پر کردی، چه به خودت چه به اطرافیانت. به اینو یادتون میاد به من گفتین لیوان وقتی که پر میشه پخش میشه به سرازیر میشه. درسته، سرازیر میشه. درسته، یادم گفتین. و فکر کنم که الان بیشتر موقعشه، وقت زیادی داریم. و البته اون موقع شما گفتین، ولی الان برای من جا افتاد که این موضوع بله. یه چیزهایی که مهمه برای بینندگان عزیز که بدونن، من یه برنامه ضبط کردم حدود یک سال و نیم دو سال پیش برای سال 2019، اتفاقاتی که پیش میاد از سال 2019 به بعد، که واقعا پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو برن بینندگان عزیز توی یوتیوب ببینن. سال 2019 وقایعی که پیش بینی کردم که چه اتفاقهایی خواهد افتاد. یه ویدیوی دیگه هم در خونه درست کردم که دو هفته پیش دادم بیرون برای اتفاقاتی که در سال 2020 اتفاق میفته و چه چیزهایی رو باید انتظار داشتن یا نداشتنش رو داشته باشیم. اون هم توصیه میکنم که انسانها ببینن، بینندگان عزیز، و فقط یک نگرشی متفاوت داشته باشن از اون چه که دیگه داره به سرمون میاد. چون در آینده وقتی صحبت بکنن، مثلا از 30 سال دیگه از امروز به بعد یا 40 سال دیگه از امروز به بعد، میگن بعد از 2020، قبل از 2020، برای اینکه ما دیگه هیچ وقت به زمانی که قبل بودیم، اون زندگی که داشتیم، هیچ وقت نمیتونیم داشته باشیم. زندگی ها خیلی عوض میشه و عوض شده. و پس به این طوری که شما میگین، به خاطر همینه که رابطه ها کمتر شده. رابطه ها کمتر شده بود. از این به بعد این ستاره ها کمک میکنن که اون همبستگی دوباره ایجاد بشه، اون عشق دوباره بیاد. مثلا بین خواهر برادرها اختلافاتی که شده بود در این چند سال، اینها دوباره بر میگنن به همدیگه، دوباره عشق شروع میشه از نو رشد کردن، به یک، البته به یک معنی دیگه، ولی دوباره بر میگردن. البته یواش یواش طول میکشه، ولی این چیزیه، این مسیریه که هممون باید منتظرش باشیم. واو، خب پس خیلی خوبه. این منم احساس کردم که از دوستام داشت توضیح میداد، برام حرف میزد، درد دل میکرد. همینطوره، مثلا رابطه ای داشت با برادرش که مدت ها صحبت نمیکرد. خیلی ها ما داشتیم که این کار شده بود، بله، صحبت میکنن با هم، اصلا میگه به برادرش هم بر نگشتن اصلا صحبت کنن، از فقط زمان حالش به گذشته برد. خوشحالم. آره، اتفاقا پیش شما هم اومده. درست. به این دوستم که خوب شدن و بهترم میشن. من نوعی چه کار میتونم بکنم تو خونه که خب همه ما این دلهوره رو داریم، این دلشوره رو داریم، یه مقدار کمتر کنم. خب این ترس وجود داره، تو خونه هم نشستیم و گاهی وقتایی هم به بچه ها، به دوستانی که باشون حرف میزنیم، شیر میکنیم، فقط داریم در این مورد صحبت میکنیم، دیگه در مورد پارتی و مهمونی و کفش و اینا صحبت نمیشه، فقط من چه کار میتونم بکنم که کمتر بشه، این دلهوره همون کمتر بشه. ببینین، خیلی نکته قشنگی رو فرمودین، مرسی از این سال قشنگتون.
بریم درون خودمون مدیتیت کنیم، مراقبه کنیم، از یه نفر مشاور دلسوز کمک بگیریم. الان زمان اینه که علفای هرزمون رو بیاریم بیرون. الان موقع اونه که با ترس هامون به جنگ بریم، چیزهای منفی رو بکشیم بیرون از وجودمون. بنابراین خیلی توصیه میکنم که دوستان الان که تو خونه ها هستن، خیلی از تراپیست ها، هیپنوتراپیست ها در منزل الان کار میکنن به طریق فیس تایم، زوم یا هر چی. پس میتونیم از این چیزها الان کمک بگیریم. من برای دوستان عزیزی که خب دسترس نیستن براشون، خیلی ها تو ایران هستن، خیلی ها در کشورهای دیگه هستن و استطاعت مالیشون نمیرسه به اینی که این تراپی یک ساعته دو ساعته رو داشته باشن در هفته، یه مدیتیشن درست کردم، یه دونه به فارسی که اگه بینندگان عزیز تشریف ببرن توی یوتیوب اسممو بزنن، اون مدیتیشن یکی به فارسی دارم یکی به انگلیسی، و توضیح دادم که حتی در بدترین موقعیت ها چطوری میتونیم بهترین ها رو بسازیم. پس مدیتیشن رو هست میتونیم گوش کنن. و یه کار دیگه هم که کردم تو این چند روز اینه که انقدر که دوست داشتم و کنجکاو بودم بدونم که تو دور و برم چی میگذره، به استرولوژی رو آوردم، به ستاره شناسی، و بیشتر این ستاره ها عبورشون، توقفشون و موقعیت ستاره ها بین همدیگه در امتداد همدیگه رو نگاه کردم، حتی بین کشورها رو نگاه کردم و خیلی چیزهای جالبی پیدا کردم. ولی یه دونه پکیج درست کردم که برای 12 زودیاک ساین که چه اتفاقایی میفته برای اون عزیزان در این چند ماه که مونده در سال 2020، که چه چیزهایی رو منتظرش باشیم، از چه چیزهای مثبتی میتونیم استفاده کنیم، چه زمانهایی رو مواظب باشیم، مثلا قرارداد ننویسیم، قراردادهای حالا عاطفی، کاری، شغلی، هر چی، یا چه روزهای خوبه، چه روزهای منفیه، از چه موقعیتهایی که میتونیم داریم استفاده کنیم. یادم میاد تو استرولوژی دیدم که الان زمان تورس، یعنی ستاره ونوس الان هست تا چند وقت دیگه و حرکت برگشتی داره البته، ولی ما میتونیم از این ستاره ونوس که ستاره مظهر عشق و مظهر لذت بردن و مظهر زیبایی استفاده کنیم. مثلا اتاقتون رو قشنگ کنین، شمع بذارین، من حالا کاش که میشد نشونتون بدم، شمع گذاشتم، گل گذاشتم، نمیدونم استیج دود کردم، اینسنس گذاشتم، دکوراسیون خونه رو یه ذره عوض کردم، برای اینکه خب الان بیشتر خونه هستم، خب یه جورایی از یه جاهایی بیشتر آدم استفاده میکنه یا اصلا قبلا استفاده نمیکردم، الان اصلا کلن میتونیم زندگیتون رو قشنگتر کنیم. مثلا یه میوزیک خیلی آروم بذاریم بکراند وقتی داریم کار میکنیم و میتونیم زندگیمون رو همینطوری تو همین موقعیت هم قشنگتر کنیم. درود بر شما خانم دکتر. واو، باور کنید همینطور میخواستم گوش بگیرم از این صحبت های قشنگ و استفاده کنم. و درسته، انرژی دادن، انرژی مثبت همونطور که گفتین، و این کارهای قشنگه که واقعا ما هم واقعا دخترم شمع روشن میکنه، بوی خوش رو توی خونه رو میندازه با اون سنسایی که داره. خیلی ممنون از این که اینطور توضیح دادین. در پایان میخوام ازتون تشکر کنم. اگر پیام دیگه ای دارین برای ما که بتونه حالمون رو خوب تر کنه، خوشحال میشم بشنوم. و یه موضوع دیگه، من مدیتیشنی که به فارسی گذاشته بودین، هم به فارسی هم به انگلیسی، من دیشب فارسی رو گوش گرفتم و باور کنید که
اصلا دست و پای من نه اینکه خوابم برد، اصلا سنگین شده بود که حسابی ریلکس شده، یعنی حسابی انگاری که شما فقط دست من بودید و داشتین منو خواب میکردی، یعنی به این حالته. اگر پیامی هست، صحبتی هست بفرمایید. که بله، کار دیگه ای که میتونیم بکنیم اینه که جملات تاکیدی مثبت رو بنویسیم. به سلامت خودمون در این موقع باید یه رسیدگی خاصی کنیم. ساترن الان بالا سر همه ما هست. ساترن روی استخون‌های انسان‌ها اثر میذاره. کمردرد، پادرد، دست درد، دندون درد. امیدوارم که براتون پیش نیاد، ولی اینها رو میگم از پریکاشن. یعنی چی؟ یعنی ورزشاتون رو تو خونه انجام بدین، کارهایی که باید بکنین رو انجام بدین، اگه باید قرص کلسیم بخورین استفاده کنین. ببینین، ما میتونیم وقتی که این چیزها میاد، میتونیم اگه آگاهیشو داشته باشیم، اگه شناختشو داشته باشیم، میتونیم با سرافرازی بریم به پیشوازش. الان میدونیم ساترن بالا سر ماهه. خب چیزهای منفیشو بهتون گفتم که ممکنه استخون درد بگیریم یا هرچی، دیلیت دیلیت، کنسل کنسل، ولی میتونیم پیشگیری کنیم، ورزش کنیم، نرمش کنیم، برسیم به این چیزهای بدنمون، مکمل هامون رو اضافه تر بکنیم. و چیزهای خوبش اینه که انقدر این ساترن استاد محکم، معلم، رهبر، سحگیره، ولی مثل اینکه یک شبه داریم راه 100 ساله میریم. یعنی که انقدر به ما داره یاد میده که باید خوشحال باشیم. اگه ما در این برهه زمانی زندگی کرد داریم میکنیم، اگه قراردادهامونو نوشتیم و اومدیم تو این دنیا، یعنی اینکه ما میتونیم، قابلیت این رو داریم که این درس ها رو بگیریم حتی اگه سخت باشه. پس با یه غروری باید به این درس ها نگاه کنیم، با یه چیز مثبتی، با یه چشم مثبتی باید به این درس ها نگاه کنیم. درس هایی که خواهی نخواهی مجبوریم که یاد بگیریم. اصل برادری، اصل خوب بودن، اصل مهربونی، اصل اینکه دیگه چشم هم چشمی نداشته باشیم، اصل اینکه برای دیگران هم اهمیت قرار بدیم، اون هم جزئی از ما هستن. مثل کوانتوم فیزیک میگن همه به هم وصلن، همه یک نقطه به نقطه هستن تا بی نهایت. پس از این اصل استفاده کنیم و همه رو به یک چشم نگاه کنیم. کسی که پول داره، کسی که فقیره، کسی که هر مذهبی داره، کسی که هر رنگ پوستی داره، کسی که هر سنت و آیینی داره، به چشم مثبت نگاهش کنیم، به چشم برابری و برادری نگاهش کنیم. اون وقته که دیگه ارت مادر اینقدر خشم نمیگیره، اینقدر خشم نداره، میتونیم مثبت نگاه کنیم به همه چیز، حتی تو این شرایط بحرانی. درود به شما خانم دکتر. من یک بار دیگه شما تلفن خانم دکتر گلناز رافلیان رو براتون میخونم، بر سطح که اون زیر هم نوشته. خواهش میکنم حتما یادداشت کنید. من که خودم هر کار دیگه بخوام بکنم حتما با شما در تماس خواهم بود. با صحبتایی که داشتیم، شما تلفنشون هست 310-248-0220 310-248-0220 در تماس باشین. این برنامه در یوتیوب خواهد بود، در سراسر دنیا میتونید این ویدیو رو تماشا کنید و از تلویزیون تصویر ایران هم این برنامه پخش خواهد شد. باز هم برنامه های دیگری با خانم دکتر خواهیم داشت و از صحبت های مثبت ایشون استفاده خواهیم کرد و این برنامه هستش که یک دید دیگر رو داره به ما نشون میده. صحبت های روانشناسا، دکترایی که صحبت میکنن، همه اینا عالیه، خیلی خوبه و هر کسی دیدگاه های مختلفی داره. حتی شماها، همه ماها دیدگاه های مختلف داریم نسبت به این موضوع و کسانی که
تخصصی دارن و دنیا رو به یه شکل دیگه میبینن و وارد هستن، خوبه که بهشون گوش کنیم. و درود میفرستم به همه شما، مواظب خودتون باشین، تو خونه بمونید و هم تغذیت رو و نظافت خودتون رو رعایت کنید که همه خوب و سالم باشین و بتونیم این مراحل رو بگذرونیم. با تشکر دوباره از شما و صحبت‌های مثبت شما و خیلی ممنون شما. درود بر همه شما. فقط خواستم لطف کنین به بینندگان عزیز یه توصیه بکنم که از این پکیج که من تهیه کردم استفاده کنن و خیلی به دردشون میخوره. با یه قیمت خیلی کمی گذاشتم، قیمت 50 دلار، که همه میتونن این رو تقبل کنن، چون که خیلی ها زنگ میزنن و من در دسترس نیستم، خیلی ها مسیج میدن و من نمیتونم کمکشون کنم و من به این باورم که همه انسان ها باید کمک بشن، حالا هر از به هر طوری که میتونیم، و این پکیج ها رو درست کردم و امیدوارم که استقبال کنن، تهیه کنن و ایشالله که به دردشون میخوره و زندگیشون آسان‌تر و بهتر میشه. صد درصد. اگه در مورد خودتون واقعا میخواین بدونید، با خانم دکتر تماس بگیرین، مخصوصا تو این مرحله. حتی اگه با یه روانشناس هم صحبت میکنید خیلی خوبه، با یه دکتر صحبت میکنید خیلی خوبه، ولی دیدگاهی که خانم دکتر دارن دیدگاه دیگه هستش که مطمئن باشید که خیلی خیلی به دردتون میخوره و میتونید اون هم استفاده بکنید، که برای من کار کرده و خیلی جالبه. به هر صورت درود بر همه شما عزیزان، تا دفعه آینده روز خوش، روز و شبتون خوش. با تشکر از دوست خوب و گلم خانم فرهناز سومر، منم به نوبه خودم خداحافظی میکنم. خواهش میکنم از خودتون مواظبت کنین و بیسه. آیا میخواین تغییری تو زندگیتون به وجود بیارین؟ آیا به بن‌بست رسیدین؟ امیدتون از دست دادین؟ اخلا با خودتون قهر نکنین. با طریقه هیپنوتیزم، با استفاده از متافیزیکس، من میتونم زندگی شما رو عوض کنم. امتحان کردنش با خودتونه. تغییر زندگیتون با من. حدوداً 8 جلسه. در 2 مطب تارزانا و لس آنجلس. میزبان شما عزیزان خواهم بود. مشاوره تلفنی در اقصی نقاط دنیا با تعیین وقت قبلی. شاید کلید قفل زنگ خورده دلتون با دستای من باز بشه. کنترل وزن، ترک اعتیاد، اعتماد به نفس، مشکلات کودکان و نوجوانان، مشکلات بین زوجین، افسردگی، دلهوره و نگرانی، انتخاب یک شغل خوب و خیلی خیلی چیزهای دیگه. با امید دیدار.